بعد از مدت‌ها برگشتیم با تحلیل بیت کوین. همونطوری که انتظار داشتیم قیمت خورد به سقف و داره برمیگرده توی رنج 50 تا 60 هزار تا داره حرکت میکنه و الان فعلا حرکت رو به سمت 50 هزار تاست. بریم که بهترین نقاط ورود رو برای خرید و هولد حتی و همچنین اسکلپ و نوسانگیری مشخص کنیم. برو بریم. سلام، من مجتبی‌ام و به کانال خودتون با کریپتو خوش اومدید. همونطوری که انتظار داشتیم بیت کوین داره توی کانال پایین حرکت میکنه. الان توی تحلیل ما توی تایم فریم روزانه هستیم. کانال پایین ما 60,000 تا 50,000 تاست حدودی و اگر این ناحیه‌اش رو یکم بکشیم رو به جلو تا دید بهتری به ما بده، میتونیم الان اینو یکم جابجا کنیم و بیاریمش بالاتر با توجه به سفارش گذاری ها و اون ضرباتی که به اون سطح زده شده. همونطوری که میبینیم RSI ما خیلی در ناحیه طبیعی قرار داره و توی تایم فریم روزانه چیز خاصی به ما نمیده. فقط میدونیم که اون حالت موج شماری و بالا پایینا رو اگر نگاه بکنیم ما سقف و کف های پایین تر زدیم اینجا، همین خط زردی که من کشیدم. پس سقف و کف های پایین تر، البته در صورتی که این کف ما پایین تر ثبت بشه، نشون دهنده روند رو به پایین میتونه باشه که تا اینجا که خیلی خوب و سالم داره ادامه پیدا میکنه. الان توی تایم فریم 4 ساعته اگر ما بریم میتونیم چند تا نقطه ورود خیلی خوب برای هولد حداقل در بیاریم. حالا چطوری؟ نکته اول این که RSI ما توی 4 ساعته میبینیم که واگرایی داده، یعنی ما اینجا رو به پایین حرکت کردیم ولی این سمت حرکت تقریبا رو بالایی رو داشتیم. حالا این تا کجا ادامه پیدا میکنه و کجا تایید میشه که این واگراییه، آموزشش رو قبلا گذاشتم. اما به طور خلاصه زمانی که این بیاد یه کف بسازه و شروع کنه حرکت رو به بالا، یا انگالف یا یک پینبار یا حرکت صعودی انجام بده که اینم توی الگوی کندلی براتون آموزش دادم، میتونیم تایید کنیم که این حرکت یک واگرایی بوده و رو بالا ادامه حرکت رو خواهیم داشت. پس اگر به دنبال هولد هستید و تا الان چیزی نخریدید، بهترین موقع توی تایم فریم 4 ساعته اینه که منتظر باشید قیمت برسه به 50,000 تا 51 تا 52,000 تا و ببینید توی تایم فریم 4 ساعته اینجا یه الگوی مثبت کندلی به ما بده و از اونجا بالا یک پله حداقل خرید رو انجام بدید. چرا که اینجا به ناحیه حساس این هفتگی هم رسیدیم. ببینید یه هفتگی دیدگاه کلی بهتون بدم. این خط اوریبی که میبینید اینجا هست تایم فریم هفتگی، کف هفتگی بسیار مهم ماست که هنوز بهش نرسیده بعد از چندین ماه و امکان داره هر لحظه بهش برسه. شاید توی این ریزش و شاید یه دور دیگه بره بالا و بیاد پایین و اونجا دیگه خیلی ناحیه بسیار محکم و مهمیه و اگر شکست بخوره میتونه بازار رو کلا برگردونه. پس فعلا دیدگاه ما صعودیه مادامی که این کف 50,000 تا و این خط اوریب ما شکسته نشه به صورت روزانه یا هفتگی. پس اینجا این نقطه بسیار مهم بود برای هولدرها. اما بریم توی تایم فریم پایین‌تر و ببینیم که اسکالپرها یا نوسانگیرها چیکار میتونن بکنن. داریم به صورت رنج یک مستطیل رو ادامه میدیم اینجا که اگر رنگش رو عوض بکنیم، ببینید این مستطیلی که ما داریم، بذارید من این خطش رو بکشم، این مستطیلی که ما داریم اینجا ادامه میدیم داره ادامه روند ادامه دهنده است دیگه، که اینم من الگوهاش رو توی ویدیوهای قبلی توی بخش آموزش براتون گذاشتم. منتظر میمونیم تا این واقعا برسه به این ناحیه. شاید بالاتر برگرده، شاید پایینتر برگرده، شاید توی خود ناحیه برگرده، ما نمیدونیم و کسی هم نمیدونه به جز اونایی که جهت‌دهی بازار رو انجام میدن که اونا هم ما باشون ارتباط نداریم. پس ما میایم طبق قوانین تکنیکال و طبق اون چیزهایی که میدونیم و تجربه کردیم ترید هامون رو میگیریم دیگه، شروع میکنیم وارد پوزیشن شدن. اگه توی تایم فریم 1 ساعته این لگ آخر رو ما یه والیوم پروفایل بندازیم میبینیم که زیر ناحیه تقریبا 55,700 تا بوده که خالی بوده و میبینیم شکست انجام شده و همونطوری که انتظار میره این کندل های کوچیک این گوشه قیمت رو مثل آهنربا و با حرکت شاری به سمت خودشون میکشن. پس این هم یک تاییدیه دیگه برای ماست. اما توی تایم فریم 1 ساعت هم واگرای RSI وجود داره. اگر نگاه بکنید اینجا یک هفت داریم اما توی RSI داریم رو به بالا حرکت میکنیم، پس این هم میتونه واگرای ما باشه. در کل اینجا هم مثل همون حالت هولد
که توی تایم فریم بالا بررسی کردیم میتونید منتظر بمونید یه حرکت مثبت توی این نواحی ببینیم، یا انگار یه پین خوب توی حداقل 1 ساعته ببینیم و توی 15 دقیقه بریم اولین سقف و کف بالاتری رو که تشکیل داد، منظورم یه چنین حالتی بیاد اینجا، اولین سقف و کف بالاتر رو تشکیل داد، ما توی این ناحیه میتونیم وارد بشیم. این ناحیه دقیقا میتونیم وارد بشیم و وارد معامله اسکالپی بشیم. در مورد معامله لانگ دارم صحبت میکنم. برای شورت خوب بوده شما اینجا وارد بشید. حالا ما فرصت نکردیم ویدیو بسازیم، ولی اگر میساختم قطعا بهتون میگفتم اگر اینجا باشه، موقعیتی که یعنی سقف و کف پایین‌تر باشه، میتونید وارد بشید. هر چند قبل از اینکه این حرکت رو بالا رو انجام بده، من توی تحلیل‌های قبلی این رو گفته بودم که توی چه ناحیه‌ای که اگر شکست رو به پایین میتونید فعلا شورت اسکالپی یا همون نوسانگیری بگیرید، چون بازار ما به صورت کلی صعودیه، بهتره که معاملات همجهت باهاش بگیریم. یه سر کوچولو هم بزنیم به دامنه تسلط بیت کوین، میبینیم که تسلط بیت کوین هم به شدت ریزشیه توی تایم فریم 1 ساعته، یه 4 ساعته هم ببینیم که همونطوره. ناحیه مهم ما میشه تقریبا 56 و 86، یعنی اگر بخواد بیت کوین بریزه و این هم شکسته بشه، میتونیم به ریزش بیشتر بیت کوین توی ناحیه‌های 50000 تا امیدوار باشیم حتما. این رو هم در نظر داشته باشید. نکته خاص دیگه ای نیست. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.